سلام به همه داستان دوستای عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. از زیبایی‌های داستان‌های معروف فارسی اینه که پندهای ارزشمند و آموزنده‌ای از اونها استخراج میشه. این حکایت که از کودکی به ما ایرانیان آموخته شده، بخشی از گنجینه فرهنگی ماه و از جمله ارزش‌هایی به شمار میره که در فرهنگ ما موندگار شدن. در ادامه 7 پند آموزنده از این حکایات رو تعریف میکنم. پند اول: دروغگو دشمن خداست. حکایتی که بارها شنیدیم از کودکی، حکایت چوپان دروغگو. روزی چوپانی برای شوخی چندین بار فریاد گرگ‌آمد سر داد و مردم به کمک او شتافتند، اما دروغ بود. روزی واقعا گرگ آمد و کسی به فریادش توجه نکرد. و اما پند این حکایت اینه که دروغگویی باعث میشه اعتماد دیگران رو از دست بدید. پند دوم: طمع باعث زیان است. حکایتی که مربوط به این داستان هستش، حکایت مربوط به این پند در داستان روباه و کلاغ اومده. در داستان روباه و کلاغ، روباه با چاپلوسی کلاغ رو فریب داد تا پنیرش رو بیاندازه و پندی که از این حکایت میگیریم اینه که طمع یا فریب دیگران میتونه باعث زیان و از دست دادن ارزش‌ها بشه. پند سوم: هر کس در گرو اعمال خویش است. حکایت این پند مربوط به مردی میشه که سگی زخمی رو لگد زد و سگ او را نفرین کرد. بعداً همان سگ زخمی مرد را گاز گرفت. و پند این حکایت مربوط به نتیجه اعمال ماست که به خودمان باز میگردد. مراقب رفتار خود باشیم. و اما پند چهارم: قناعت گنجی بزرگ است. در یکی از حکایات گلستان سعدی، مردی با دارایی اندک شاد بود و به دیگران میگفت اگر قناعت کنی همه چیز داری. پندی که از این حکایت میگیریم، رضایت و قناعت کلید آرامش و خوشبختی است. پند پنجم: عاقبت اندیشی ضروری است. حکایتی که به این پند مربوط میشه در داستان کبوتران و دامگیر. کبوتران با اتحاد از دام رهایی یافتند. پندی که از این حکایت میگیریم، فکر و تدبیر در مشکلات راه نجات است و اتحاد قدرت میآورد. پند بعدی: کمک به دیگران بی ثمر نمیماند. این حکایت رو داریم که موشی طناب دام رو جوید و شیری را آزاد کرد. شیر نیز بعدها جان موش را نجات داد. پندی که میگیریم اینه که کمک به دیگران، حتی کوچک، در نهایت به خودمان باز میگردد. و اما پند هفتم و آخر: غرور موجب سقوط است. حکایت مربوط به این پند در داستان طاووس و زاغ اومده. طاووس به زیبایی خود مغرور بود و زاغ رو تحقیر می‌کرد، اما روزی شکارچی طاووس را به دام انداخت چون به خاطر غرورش بی احتیاطی کرد. و اما پند مربوط به این حکایت اینه که غرور بیجا میتواند خطرناک باشد و موجب شکست شود. ممنون که تا اینجای ویدیو گوش کردین. امیدوارم که دوستش داشته باشید و برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و کانالمون رو سابسکرایب کنید.